نام خالق هستی، هنر ظریف بیخیالی، فصل 5، پارت اول. تو همیشه در حال انتخاب هستی. تصور کن یک نفر اسلحه رو به سمت کلت نشونه بگیره و بهت بگه باید 42.195 کیلومتر رو در کمتر از 5 ساعت بدوی. در غیر این صورت خودت و کل خانوادت رو میکشه. خب این خیلی تخمیه. حالا تصور کن میری کفش‌های راینینگ میخری، ماها تمرین میکنی و اولین ماراتون زندگیت رو تموم میکنی، در حالی که اعضای فامیل و دوستای نزدیکت در خط پایان برات هورا میکشن. این میتونه یکی از افتخارآمیزترین لحظه های زندگیت باشه. مسافت همون 42.195 کیلومتره، دونده همونه و دردی که توی پاها در جریانه همونه، ولی وقتی آزادانه انتخابش میکنی و خودت رو براش آماده میکنی، به یک لحظه باشکوه و یک نقطه عطف مهم در زندگیت تبدیل میشه. وقتی برخلاف میل و ارادت مجبورت کردن یکی از ترسناکترین و دردناکترین تجربه های زندگیت میشه. راستی یادم رفت، منو لایک کن، کانال من رو با دوستانت به اشتراک بذار و توی قسمت کامنت ها برای من بنویس چه کتابی میخوای خونده بشه. اغلب اوقات تنها تفاوت میان مشکلی که ما رو دردمند میکنه و مشکلی که ما رو قدرتمند این حسه که ما انتخابش کردیم و مسئولیتش بر عهده خودمونه. اگر در وضعیت کنونیت احساس بدبختی میکنی، احتمالاً دلیلش اینه که حس میکنی بخشایی از ماجرا از کنترلت خارجه و مشکلی داری که از حل کردنش عاجزی، مشکلی که یه جورایی بهت تحمیل شده و تو انتخابش نکردی. وقتی حس میکنم که خودمون مشکلاتمون رو انتخاب میکنیم، احساس قدرت میکنیم. وقتی حس میکنیم که مشکلاتمون رو برخلاف اراده خودمون بهمون اجبار کردن، احساس قربانی بودن و بدبختی میکنیم. انتخاب. ویلیام جیمز مشکلات جدی داشت، مشکلاتی خیلی جدی. اگرچه از خانواده‌ای ثروتمند و شناخته شده بود، ولی از بدو تولد مشکلات جسمانی زیادی داشت که دهنش رو سرویس کرده بود. چشمهاش به داستانی داشتن و بچه که بود موقتاً نابینا شد. یک نارسایی معده داشت و همش بالا می آورد و مجبورش کرده بود رژیم خیلی عجیب و حساسی داشته باشه. شنواییش هم مشکل داشت. اسپاسم‌های بدنی در کمر و پشتش داشت که نمی‌گذاشت خیلی وقتها درست حسابی بشینه یا بایسته. به خاطر این مشکلات جسمانی جیمز بیشتر وقتش رو توی خونه می‌گذروند. دوست‌های زیادی نداشت. درس و مشقاش هم چنگی به دل نمیزد. عوضش روزهای زیادی رو به نقاشی کشیدن سپری کرد. این تنها کاری بود که بهش علاقه داشت و تنها کاری بود که به نظر خودش توش خوب بود. ولی متاسفانه به نظر هیچکی جیمز توی این کار خوب نبود. وقتی به دوران بزرگسالی رسید، کسی کارهاش رو نخرید و همینطور که سالها میگذشتن، پدرش که یک تاجر پولدار بود شروع کرد به سرکوفت زدن که تو تنبلی و بی استعدادی و فلانی و این و اون. حالا از اون طرف داداش کوچیکترش هنری جیمز به یک رمان نویس مشهور در سطح جهانی تبدیل شد. خواهرش آلیس جیمز از همین راه نویسندگی زندگی خوبی برای خودش دست و پا کرد. ویلیام گاو پیشونی سفید خانواده بود. از روی ناچاری پدرش یه حرکت زد که آینده این مرد جوان رو نجات بده. در نتیجه از ارتباطاتی که داشت استفاده کرد تا جیمز رو در دانشکده پزشکی هاروارد
ثبت نام کنه. پدرش بهش گفت که این آخرین فرصتیه که بهش میده. اگر به این هم گند بزنه دیگه هیچ شانس و امیدی براش متصور نیست. ولی جیمز هیچ وقت توی هاروارد احساس راحتی نکرد و اونجا رو خونه خودش ندونست. رشته پزشکی باهاش جور در نمی اومد. همه اون دوران حس یک آدم قلابی یا یک شیاد رو داشت. از همه اینها گذشته اگر نمیتونست مشکلات خودش رو حل کنه، پس یه جوری میتونست امیدوار باشه که توان کمک به دیگران رو داشته باشه. یک روز بعد از اینکه از اردوی بازدید از یک مرکز بیماران روانی برگشت، توی دفتر خاطراتش نوشت که با بیماران حس همزاد پنداری خیلی بیشتری داشت تا با دکترها. چند سال گذشت. جیمز رو از دانشکده پزشکی بیرون کردن و این قضیه خیلی رفت رو مخ پدر. ولی جیمز به جای اینکه با خشم پدر دست و پنجه نرم کنه، تصمیم گرفت که دور بشه. در یک تور ماجراجویانه انسانشناسی به مقصد جنگل‌های آمازون ثبت نام کرد. داریم در مورد دهه 1860 حرف میزنیم که سفرهای بین قاره‌ای سخت و خطرناک بود. سفری بود پر از اسهال و گاوهای در حال غرق شدن و اینجور چیزها. در هر صورت جیمز خودش رو به سلامت تا آمازون رسوند و ماجراجویی اصلی داشت شروع می شد. در میان تعجب خودش و همگان، وضعیت جسمی آسیب پذیرش تمام راه پا به پاش اومد. ولی وقتی که بالاخره به مقصد رسید، درست روز اول ماجراجویی آبله گرفت و تقریباً توی جنگل تموم کرد. ولی یک شب وقتی که داشت رساله‌های چارلز پیرس فیلسوف رو میخوند، تصمیم گرفت آزمایشی رو انجام بده. در خاطراتش نوشت که 1 سال رو با این باور سپری میکنه که خودش 100% مسئول هر چیزیه که در زندگیش اتفاق میفته، صرف نظر از این که چی هست و چرا و چگونه. در این مدت از تمام توانش مایه میذاره که شرایطش رو تغییر بده بدون توجه به احتمال شکست خوردن. اگر در اون سال چیزی بهتر نشد، پس معلوم میشه که اون در مقابل شرایط اطرافش عاجزه و اونجاست که خودکشی میکنه. لب مطلب: ویلیام جیمز به پدر روانشناسی آمریکا تبدیل میشه. کاراش به چندین زبان دنیا ترجمه شده و به عنوان یکی از تاثیرگذارترین روشنفکر، فیلسوف، روانشناس‌های نسل خودش شناخته میشه. به سمت استادی دانشگاه هاروارد در اومد و در بسیاری از محافل آمریکا و اروپا برای سخنرانی دعوت شد. ازدواج کرد و صاحب 5 فرزند شد که یکیشون هنری به یک بیوگرافی نویس مشهور و برنده جایزه پولیتزر تبدیل شد. جیمز بعدها از این آزمایش به تولدی دوباره یاد کرد و هر چیزی که بعدها در زندگیش به دست آورد رو مدیون این قضیه میدونست. یک قضیه ساده هست که اگر بفهمیش ریشه همه تغییرات به سمت بهبود و رشد شخصیه. این قضیه که ما شخصاً مسئول هر چیزی هستیم که در زندگی برامون اتفاق میفته، صرف نظر از این که توی چه شرایطی هستیم. ما همیشه روی چیزهایی که برامون اتفاق میفتن کنترل نداریم، ولی همیشه روی این که چجوری چیزهایی رو که برامون اتفاق میفتن رو تعبیر کنیم و چجوری بهشون پاسخ بدیم کنترل داریم. چه آگاهانه به این قضیه واقف باشیم چه نه، همیشه مسئول تجربه هامون هستیم، نمیتونیم نباشیم. انتخاب این که آگاهانه رویدادهای زندگیمون رو تعبیر نکنیم خودش یه جور تعبیر کردن رویدادهای زندگیمونه.
انتخاب این که به رویدادهای زندگیمون واکنش نشون ندیم خودش یک واکنش به رویدادهای زندگیمونه. حتی اگر یک ژیان زیرت بگیره یا یک لشکر بچه مدرسه‌ای رو بشاشن، باز هم خودت مسئولی که معنی این رویداد رو تعبیر کنی و بهش واکنش نشون ندی. چه از این قضیه خوشمون بیاد چه نه، ما همیشه نقش فعالی در چیزهایی که برامون و درونمون اتفاق میفته ایفا میکنیم. ما همیشه داریم معنی هر لحظه و هر اتفاق رو تفسیر میکنیم. همواره داریم ارزش‌هایی که باهاشون زندگی میکنیم رو انتخاب میکنیم و همچنین معیارهایی که باهاشون رویدادهای اطرافمون رو میسنجیم. معمولاً یک رویداد میتونه خوب یا بد باشه و این بستگی به معیاری داره که ما انتخاب میکنیم. قضیه اینجاست که ما همیشه داریم انتخاب میکنیم، چه بهش آگاه باشیم چه نباشیم. همیشه، و به این یعنی چیزی به اسم همه چیز رو به تخمت بگیری. وجود نداره. این قضیه غیر ممکنه. آدمیزاد باید به یک چیزی اهمیت بده. اینکه برای هیچ چیزی تره خورد نکنی خودش یعنی برای یک چیزی تره خورد کردی. الان که تا اینجا با من همراه شدی، منو لایک کن، توی بخش کامنت ها بنویس چه کتابی میخواد خونده بشه و این کانال رو با دوستان خودت به اشتراک بذار تا به من انرژی بیشتری بدی. سوال اصلی اینه که داریم چی رو انتخاب میکنیم که تره هامون رو براش خورد کنیم. چه ارزش هایی رو انتخاب میکنیم که کارهامون رو بر اون اساس انجام بدیم. چه معیارهایی رو انتخاب میکنیم که زندگیمون رو باهاش بسنجیم و آیا اینها انتخابهای خوبی هستن؟ ارزشها و معیارهای درست درمونی هستن؟ باور غلط مسئولیت و تقصیر. چند سال پیش وقتی جوانتر و آبله‌تر بودم یک پست برای وبلاگم نوشتم و آخرش این جمله رو آوردم و همینطور که یک فیلسوف بزرگ میگه قدرت زیاد مسئولیت زیاد میاره. به نظر قشنگ و غمگین میومد. یادم نمیومد کی این رو گفته. جستجوی گوگل هم کمکی نکرد، ولی به هر حال اونجا توی متن چپوندمش چون خیلی به نوشتم میومد. 10 دقیقه بعد اولین کامنت اومد. فکر کنم اون فیلسوف بزرگ که بهش اشاره کردی عمو بن تو فیلم مرد عنکبوتی باشه. قدرت زیاد مسئولیت زیاد میاره. آره، این آخرین حرفای عمو بن بود قبل از اینکه یک سارق جونش رو بگیره. همون سارقی که پیتر پارکر اجازه داد فرار کنه. حالا اینکه چطور از بین اون همه آدم تو پیاده رو عمو بن رو کشت خودش کلی جای سواله. ولی خب بگذریم. عمو بن این فیلسوف بزرگ. ولی به هر حال هممون این جمله رو شنیدیم. از اون جمله هاست که خیلی وقتها به شوخی و طعنه تکرار میشه، مخصوصا بعد از پیک 7م 8م. از اون حرف هاست که ثقیل به نظر میرسه، ولی با این وجود پیامی رو منتقل میکنه که هممون میدونیم، اگرچه هیچ وقت درست حسابی بهش فکر نکرده بودیم. قدرت زیاد مسئولیت زیاد میاره. راست میگه، ولی یک ورژن بهتری از این نقل قول هم هست. ورژنی که عمیقاً واقعیه و برای درست کردنش کافیه اسمهای این گزاره رو جابجا کنید. مسئولیت زیاد قدرت زیاد میاره. هرچه مسئولیت بیشتری رو در زندگی بپذیریم، قدرت بیشتری رو به زندگیمون وارد میکنه. در نتیجه پذیرفتن مسئولیت مشکلاتمون اولین قدم برای حل کردنشونه. مردی رو میشناختم که باورش شده بود دلیل این که هیچ دختری باهاش وارد رابطه نمیشه اینه که قدش کوتاهه. آدم تحصیل کرده ای بود،
بامزه و خوش‌تیپ هم بود. خلاصه که تیکه خوبی بود، ولی کاملا باور داشت که به نظر خانم‌ها قدش کوتاهه و چون خودش حس می‌کرد قدش کوتاهه بیرون نمی‌رفت و سعی نمی‌کرد مخ کسی رو بزنه. چند باری هم که سعی کرد دنبال کوچکترین رفتاری از طرف مقابلش بود که نشون بده اون به اندازه کافی براشون جذاب نیست. اینجوری خودش رو قانع می‌کرد که طرف ازش خوشش نیومده. اگرچه واقعا خوشش اومده بود، همینطور که میتونی تصور کنی اون بعد از زندگیش یعنی روابط با خانم‌ها بگاه بود. چیزی که نفهمید این بود که خودش ارزشی رو انتخاب کرده بود که بهش آسیب میرسون. قد خانم‌ها اونطور که ایشون تصور میکرد فقط جذب قد میشن. با این وضعیت هر کاری هم میکرد دهنش سرویس بود. انتخاب این ارزش اون رو ناتوان کرده بود و یک مشکل تخمی بهش داده بود. به اندازه کافی قد بلند نبودن در دنیایی که به ذم ایشون برای قد بلند هاست، این مرد توی روابطش میتونست ارزش‌های خیلی بهتری رو انتخاب کنه. میخوام با کسی که تیک بزنم که من رو به خاطر کسی که هستم دوست داشته باشه میتونست نقطه شروع خوبی باشه. معیاری که ارزش‌هایی مثل صداقت و پذیرش رو میسنجه، ولی اون این ارزش‌ها رو انتخاب نکرد. احتمالاً حتی آگاه نبود که داشت ارزش خودش رو انتخاب میکرد یا میتونست انتخاب کنه. خودش مسئول مشکلات خودش بود، اگرچه متوجهش نبود. با وجود این مسئولیت به غر زدن ادامه میداد. به مرد کافه‌چی میگفت ولی من کاری نمی‌کنم، نمیتونم بکنم. تقصیر من چیه که زنها سطحی هستن و هیچ وقت از آدمی مثل من خوششون نمیاد. آره، این تقصیر همه زنهای دنیاست که همچین مرد خود حقیر پندار سطحی با ارزش‌های تخمی رو نمیپسندن. خیلی ها دوست ندارن مسئولیت مشکلاتشون رو بپذیرن، چون معتقدن این که مسئول مشکلاتت باشی یعنی مقصر مشکلاتت هم هستی. در فرهنگ ما مسئولیت و تقصیر با هم میان، ولی اینها یکی نیستن. اگر با ماشینم بهت بزنم هم مقصرم و هم احتمالاً از لحاظ قانونی مسئولم که یه جوری برات جبران کنم. حتی اگر برخورد ماشین من با تو یک تصادف بوده باشه، باز هم من مسئولم. تقصیر توی جامعه ما اینجوری کار میکنه. اگر گند بزنی وظیفه و مسئولیت شماست که درستش کنی و باید هم اینجوری باشه. ولی مشکلاتی هم هستن که تقصیر ما نبودن، ولی با این وجود مسئولیتشون با ما هستش. برای مثال اگر یک روز صبح از خواب بیدار بشی و متوجه بشی که یک نوزاد دم در خونته، تقصیر شما نیست که یک بچه رو اونجا گذاشتن، ولی الان این بچه مسئولیتش با شماست. باید انتخاب کنید که چه کار کنید و آخرش هر تصمیمی که بگیرید نگهش دارید، از دستش خلاص شید، وانمود کنید ندیدینش، بذاریدش جلوی سگ‌ها، اون هم عواقب و مشکلات مربوط به خودش رو خواهد داشت و مسئولیت اونها هم پای شماست. قاضی ها پرونده هاشون رو انتخاب نمی کنن. وقتی یک پرونده میره به دادگاه، قاضی پرونده جرم رو مرتکب نشده، شاهد پرونده هم نبوده و تحت تأثیر جرم هم نبوده، ولی مسئول این جرمه. حالا باید پیامدهای قضیه رو انتخاب کنه، باید معیارهایی که باید جرم بر اساسشون ارزیابی بشه رو شناسایی و اطمینان حاصل کنه که این معیارها اعمال میشن. ما مسئول تجربه هایی هستیم که همیشه تقصیر ما نیستن. این بخشی از زندگیه. الان که تا اینجا اومدی منو لایک کن،
که به من انرژی بدی و توی قسمت کامنت ها برام بنویس چه کتابی میخوای خونده بشه، نظرات قشنگت رو بنویس و این کانال رو تا اونجایی که میشه با دوستان خودت به اشتراک بذار. بذار یه راه بهتون بگم که تفاوت میان این دو مفهوم رو نشون بدم. تقصیر زمانه گذشته است، مسئولیت زمانه حاله. تقصیر نتیجه انتخاب‌هایی که قبلا صورت گرفته. مسئولیت نتیجه انتخاب‌هایی که همین الان و هر ثانیه از زندگیت داری انجام میدی، داری انتخاب میکنی که این رو بخونی، داری انتخاب میکنی که در مورد این مفاهیم فکر کنی، داری انتخاب میکنی که این مفهوم ها را بپذیری یا رد کنی. ممکنه تقصیر من باشه که فکر میکنی ایده های من تخمی و خزه، ولی تو مسئولی که به نتیجه گیری خودت برسی. تقصیر تو نیست که من انتخاب کردم این جمله رو بنویسم، ولی خودت مسئولی که انتخاب کنی بخونیش یا نه. فرق زیادی هست بین این که تقصیر شرایط کنونیت رو بندازی گردن یکی دیگه و این که واقعا اون آدم مسئول وضعیت شما باشه. هیچ کس غیر از خودت مسئول شرایطت نیست. شاید بتونی آدم‌های زیادی در زندگیت پیدا کنی که تقصیر ناشادکامی‌هات رو بندازی گردنشون، ولی هیچ کس غیر از خودت مسئول ناشادکامی‌هات نیست. دلیلش هم اینه که همیشه داری انتخاب میکنی که چطور به مسائل نگاه کنی، چجوری به اتفاقها واکنش نشون بدی، چجوری رویدادها رو ارزش گذاری کنی. همیشه داری معیارهایی که بر اساسشون تجربه هات رو ارزیابی کنی انتخاب میکنی. اولین دوست دخترم به شیوهی بسیار تماشایی و تاریخی رابطمون رو تمام و من رو ول کرد. داشت به هم خیانت میکرد با معلمش. بهتر از این نمیشد. عالی بود. و منظورم از عالی اینه که حس و حالش مثل این بود که 253 بار مشت بکوبن تو شکمت برای اینکه حسابی برینه به وضعیتم. وقتی در مورد این قضیه باهاش حرف زدم و به روش آوردم، سریع من رو ول کرد و رفت با اون. 3 سال با هم بودیم. سیفون رو کشید روی رابطمون. ماها بدبخت و بینوا بودم. انتظارش هم میرفت. خب ولی اون رو مسئول بدبختی ها میدونستم که راستشو بخوای خیلی من رو به جایی نرسوند. تنها کاری که کرد این بود که میزان بدبختیم رو بیشتر کرد. ببین، من کنترلی روی اون دختر نداشتم. صرف نظر از این که چند بار بهش زنگ زدم یا سرش جیغ کشیدم یا التماسش کردم که برگرده پیشم یا دزدکی و یهویی به خونش سر زدم یا کارهای عجیب و غریب و غیر منطقی دوست پسر قبلی ها ازم سر زد، هیچ وقت نمیتونستم احساسات یا اعمالش رو کنترل کنم. در نهایت میخوام بگم اگرچه اون مقصر حس گوه مرغی من بود، ولی هیچ وقت مسئول این حس من نبود. مسئولش من بودم. که دیگه یه جایی بعد از کلی اشک و الکل فکرهام تغییر کردن و یه جورایی فهمیدم که اگرچه دختره کارهای بدی در حق من کرده و تقصیر اون بوده، ولی الان مسئولیتش پای خودمه که حالم رو خوب کنم. قرار نبود که اون بپره بیاد و همه چی رو برام درست کنه. خودم باید همه چی رو درست میکردم. وقتی این روی کرد رو پیش گرفتم، اتفاقهایی برام افتاد. اون این که خودم رو از جنبه‌های مختلف بهتر کردم، به ورزش روی آوردم و وقت بیشتری رو با رفیق‌هام که اون مدت تحویلشون نمی گرفتم سپری کردم.
با آدم‌های جدید دوست شدم. یک سفر تحصیلی بزرگ به خارج رفتم و این طرف و آن طرف کارهای داوطلبانه کردم و به آرومی حالم بهتر و بهتر شد. هنوز از دوست دختر سابقم نفرت داشتم که همچین کاری باهام کرد، ولی حداقل الان خودم مسئولیت احساساتم رو به عهده گرفتم و با این کار ارزش‌های بهتری رو انتخاب کردم. ارزش‌هایی در راستای مراقبت از خود و یاد گرفتن این که درباره خودم حسهای بهتری داشته باشم، نه اینکه قفلی بزنم روی اینکه اون باید بیاد چیزی که شکسته رو تعمیر کنه. در ضمن این قضیه اون رو مسئول احساساتم میدونستم. یه جورایی بخشی از دلیل جدایی اون از منه که یکی دو فصل دیگه در موردش براتون میگم. بعدها حدود 10 سال بعد اتفاقهای بامزه‌ای افتاد. وقتی به عقب به رابطمون نگاه میکردم متوجه مشکلاتی شدم که قبلا بهشون توجه نکرده بودم. مشکلاتی که من مقصرشون بودم و میتونستم براشون کاری بکنم. متوجه شدم احتمالش هست که من دوست پسر فوق‌العاده‌ای نبودم و اینکه آدم‌ها همینجوری یهویی به کسی که باهاش بودن خیانت نمی‌کنن مگر اینکه از یه چیزی اذیت و ناراحت بشن. نمیگم که این کارها کاری که اون کرد رو توجیه میکنه، نه ابداً، ولی تشخیص و اعتراف به اشتباهاتم کمک کرد تا بفهمم شاید اون قربانی معصومی نبود که فکر میکردم. به هر حال آدم‌هایی که با هم توی رابطن تا حدی ارزش‌های مشترکی با هم دارن و اگر من این همه مدت با آدمی که ارزش‌های تخمی داره دوست بودم نباید به ارزش‌های خودم شک می‌کردم. وقتی فهمیدم چی شده و مشکل از کجاها بوده تونستم به عقب نگاه کنم و علائم هشداری که شخصیت دوست دخترم بروز داده بود رو ببینم. علائمی که دورانی که با هم بودیم تصمیم گرفته بودم نادیده بگیرم، با یک ماله بکشم روش. اشتباه من همینجا بود. به عقب نگاه کردم و دیدم من همچنان دوست پسر منتخب سال نبودم براش. در واقع بیشتر اوقات نسبت بهش سرد و گستاخ بودم. بقیه اوقات هم مثل کسی که حالا این که همیشه هستش قدرش رو ندونستم. دلش رو شکوندم و بهش آسیب زدم. اینها هم تقصیر من بود. آیا اشتباهات من اشتباهات اون رو توجیه میکنه؟ نه، ولی با این وجود مسئولیتش رو پذیرفتم که دیگه هیچ وقت اون اشتباهات رو تکرار نکنم و هیچ وقت سرسری از کنار اون علامت ها رد نشم تا دیگه هیچ وقت با همچین عواقبی بگاه نرم. مسئولیتش رو بپذیرم که سخت تلاش کنم در آینده با دخترهای بهتری وارد رابطه بشم و لازمه گزارش بدم که این کار رو کردم. دیگه دختر خیانتکاری من رو ترک نکرد و دیگه کسی 253 بار توی شکمم مشت نکوبید. مسئولیت مشکلاتم رو به عهده گرفتم و بر اساس اونها خودم رو بهتر کردم. مسئولیت نقشی که در اون رابطه ناسالم داشتم رو بر عهده گرفتم و رابطه بعدیم رو بهتر کردم. و میدونی چیه؟ اینکه دوست دخترم من رو ترک کرد اگرچه یکی از دردناکترین تجربه های زندگی بود، ولی یکی از مهمترین و تأثیرگذارترین تجربه های زندگی هم بود. دمش گرم، چون باعث و بانی رشد شخصی زیادی برای من شد. از اون یه دونه مشکل چیزهای بیشتری یاد گرفتم تا 10 موفقیتی که در زندگی کسب کردم. هممون دوست داریم مسئولیت موفقیت و شادکامی رو بر عهده بگیریم. در واقع معمولاً سر این که چه کسی مسئول موفقیت و شادکامیه جنگ و دعوا داریم، ولی پذیرش مسئولیت مشکلاتمون خیلی مهمتره، چون
یادگیری واقعی از اونجا میاد. بهبود در زندگی واقعی از اونجا میاد. اینکه تقصیر رو بندازی گردن دیگران فقط باعث میشه خودت آسیب ببینی. در پایان از شما دوستان عزیزم میخواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.